شوق. به نام خداوند بخشنده و مهربان. از علی خداوند از او راضی باد روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند در جنت خانه‌هایی است که بیرونی آنها از داخل و درونی آنها از بیرون دیده می شوند. این خانه‌ها را خداوند برای کسانی آماده نموده است که در راه خدا طعام بدهد، سخن نرم گوید، بعد رمضان روزه بگیرد و شبانه در حالی که مردم خوابند نماز بخواند. روایت احمد ابن حبان و بیهقی. علما در شرح این حدیث می گویند سخاوتمندان شخصانی که به محتاجان و کمبغلان یاری می رسانند و کسانی که نرم سخن می گویند و خوش معامله هستند و کسانی که بعد روزه ماه رمضان روزه نافله می گیرند و شبانگاه با عبادت خدا مشغولند در بهشت مقام و درجه خاصی دارند. خداوند برایشان خانه های آفریده است که از درون بیرونشان و از بیرون درونشان دیده می شود. این حدیث نبوی فضیلت عملهای ذکر شده را تأکید می نماید. از مضمون حدیث به ما معلوم گشت که پیامبر صلی الله علیه و سلم ما را به این عملها تشویق و ترغیب می کنند تا که ما سخاوتمند باشیم و خوش معامله باشیم و بعد از ماه شریف رمضان روزه های نفل بداریم و شبها را با عبادت گذرانیم که همه این عملها سبب می شود که خداوند به ما درجه خاص می دهد و انشاءالله برای ما خانه های را آماده می کند که هیچ چشم آن را ندیده است. پس خوش به حالت ای برادر و خواهر مؤمنم اگر این عملهای ذکر شده در تو باشند و اگر نباشند می توانی این عملها را در حیات خود جاری کنی. پس دعا کنیم که خداوند ما را از جمله آنان گرداند که این عملهای ذکر شده را در حیات خود انجام بدهیم و سلام بر آن شخصانی که راه هدایت را پیش گرفتند.